سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو آموزشی دیگه. تو این ویدیو ما می‌خوایم نحوه کشیدن داروها رو به شما آموزش بدیم، به طوری که شما یاد بگیرین که چجوری با سرنگ و با یه تکنیک اصولی و مناسب داروها رو داخل سرنگ بکشین و به بیمار تزریق کنین. ما در واقع دو نوع شکل دارویی داریم، آمپول و ویال. و آمپولامون فقط به صورت مایع هستن و ویال هامون در اکثر موارد، یعنی در بیشتر موارد، به صورت پودری هستن و خیلی کم پیش میاد که ویالای به صورت مایع داشته باشیم. پس ما اینجا میخوایم نحوه کشیدن داروهایی که به صورت آمپول هستن و داروهایی که به صورت ویال هستن رو به شما آموزش بدیم. اولین کاری که میکنین که شما باید یاد بگیرین که چجوری سرنگ رو به صورت اصولی باز کنین، به صورت اصولی و درست سرنگ رو باز کنین و این سرنگ رو به سرسوزن متصل کنین. اولین کاری که میکنین که این قسمتی که این گوشه یه قسمت کاغذی مانند داره، این قسمت کاغذی مانند رو از این قسمت که حالت پلاستیکی مانند داره چیکار میکنیم؟ جدا میکنیم. به این حالت باز میکنیم. سرنگ رو کامل به این حالت، اصولیش به این حالته. به این میگن باز کردن اصولی سرنگ. به این حالت باز میکنین، سرنگ رو برمیدارین و داخل سرسوزن کامل چیکار میکنین؟ چفتش میکنین. مطمئن بشین این کامل چفت شده باشه، به هم کامل متصل شده باشه. اگه شل این رو متصل کنین موقع تزریق دارو ممکنه از اینجا باز بشه و دارو بپاشه. پس نحوه باز کردن اصولی سرنگ و وصل کردنش به سرسوزن رو اینجا ما گفتیم. ما تو بیمارستان برای باز کردن سرنگ از یک تکنیک دیگه هم استفاده میکنیم که شما این تکنیک هم میتونید استفاده کنین. تکنیک به این صورته که این قسمتی که شفاف هست، یعنی این قسمتی که سرنگ دیده میشه، به سمت بیرون باشه، یعنی به سمت مقابلتون باشه، و قسمتی که کاغذ مانند داره، این قسمت باید به سمت خودتون باشه. انگشت شستتون رو میذارین روی سرنگ، این قسمت انگشتتون از داخل میذارین روی سرنگ و این دو تا انگشتان هم میذارین پشت این و فشار میدین به سمت خودتون و سرنگ رو برمیدارین به این حالت و با سرسوزن چفت میدین. پس این تکنیکی که ما توی بیمارستان استفاده میکنیم، ولی تکنیک اصولی و درستش همینی که من گفتم. اما نحوه کشیدن دارو به چه صورته؟ شما اول آمپولا رو بگیم که آمپولا رو ما چجوری باید داخل سرنگ بکشیم، با چه تکنیکی. و اولین کاری که باید بکنیم اینه که این آمپول رو بشکنیم. نحوه شکستنش هم به چه صورته؟ شما میگین از خود کاور خود سرنگ استفاده میکنین برای شکستن، یعنی همینجوری تو دستتون نگیرین، این رو بشکنین. اگه اینو بشکنین ممکنه 2-3 بار اتفاق نیفته، ولی اگه این آمپول تو دستتون خورد بشه، این شیشه هایی که شکسته شده ممکنه تو دستتون فرو بره و حالا خدا نکرده برای سرتون بیاد. و بس اولین کاری که میکنین اینه که با کاور خود همین سرنگ آمپول رو میذارین وسط همین، به این حالت میذارین وسطش و با این انگشت شستتون به سمت مقابل فشار میدین. که اگه احیانا این آمپول تو دستتون خورد شد، این خورد شیشه ها تو دستتون نره. بس ممکنه میگم 1-2 بار اتفاق براتون نیفته، ولی یک بار اتفاق بیفته و این خورد شیشه ها بره تو دستتون، دیگه داستان درست میشه براتون. پس این نحوه کشیدنش چیه؟ نحوه شکستنش رو گفتیم، اما نحوه کشیدنش رو بخوام بگیم. اما نحوه کشیدنش به چه صورته؟ شما میایین سرنگ رو برمیدارین، و میدین داخل چی؟ داخل آمپول. میذارین داخل آمپول و با انگشت اشاره و انگشت وسط میایین اینو برمیدارین به این حالت و برمیکشین به این حالت. ببین تکنیکش به این صورته. بعد حالا نحوه ریکپ کردنش به چه صورته؟ ریکپ کردن یعنی چی؟ یعنی گذاشتن سوزن داخل کاورش. به این حالتی که این کاورش رو به صورت کج میگیری، سرسوزن هم به صورت کج میگیری به این حالت. ببین و میای وارد کاورش میکنی و بعد فیکسش میکنی و بعد چیکار میکنی؟ و بعد نهایت کار بعدی که میکنیم اینو میایم چیکار میکنیم؟ هواگیریش میکنیم. میایم بالا و هواگیریش میکنیم. بس به این اصطلاح میگن ریکپ کردن، یعنی گذاشتن سوزن داخل کاور. پس نحوه کشیدن آمپول رو ما به شما گفتیم. ریکپ کردن یا گذاشتن سوزن توی کاور به این حالت نگیرین، به این حالت اشتباهه. اگه شما به این حالت بگیرین، حواستون نباشه این سوزن میره توی دستتون. پس نحوه ریکپ کردن یا گذاشتن سوزن داخل کاور به این حالت، این کج میگیری، اینم حالت به صورت مورب، این به صورت مورب میگیری، اینم به صورت مورب، سوزن رو به صورت کج مورب
میای داخل کاور میشی به این حالت و بعد میری داخل، بعد فیکسش میکنی و بعدش هم که هواگیریش میکنی. پس به این حالت داخل سرسوزن داخل کاورش نرین که یه او اشتباهی بره تو دستتون. به این حالت کج میگیریم و به این حالت ببین کج میگیریم و میریم داخل. این میشه نحوه صحیح ریکپ کردن یا گذاشتن سوزن داخل کاور. یه نکته دیگه که در مورد نحوه شکستن آمپول ها باید به شما بگم اینه که بعضی از آمپول ها، مثلا این آمپول که الان ما شکستیم روش اون نقطه رو نداشت، ولی بعضی از آمپول ها یه نقطه‌ای روشون هست. خب یه نقطه‌ای روشون هست که شما این نقطه رو اینجا می‌بینید، این نقطه. خب که مثلا روی اینم شما میتونید ببینید. می‌بینید این نقطه رو؟ این نقطه در واقع چیه؟ این نقطه در واقع راهنمای شکستن آمپول هست. چجوری آمپول رو بشکنید؟ این نقطه‌ای که روش هست باید به سمت خودتون باشه. یعنی وقتی می‌خواید آمپول رو بشکنین، این نقطه رو باید به سمت خودتون بگیرین. کاور رو میذارین. خب این نقطه باید به سمت خودتون باشه و بعد با انگشت شست به سمت مقابل فشار میدی. فشار که دادی این آمپول میشکنه. و بس در مورد شکستن آمپول، نحوه شکستن آمپول و نحوه کشیدنش ما گفتیم. ما اینجا میخوایم نحوه کشیدن دارو که مثل ویال هستن رو به شما آموزش بدیم. ما اینجا یه ویال داریم، ویال دارویی که حالا این پنتازول هست. گفتیم ویال ها تو اکثر موارد به صورت پودری هستن و خیلی کم پیش میاد به صورت مایع باشن. اگه به صورت مایع باشن که مثل همون آمپول که ما چجوری کشیدیم، مثل همون شما سوزن رو میدین داخلش و مایع رو میکشین. اما اگه به صورت پودری باشن، تکنیک که ما رعایت میکنیم به این حالته. شما این کاورش رو در میارین. خب کاور در میارین به این حالت و قبل یه تکنیک خیلی راحت هست و میتونین این داروهایی که ویالایی که پودری هستن رو حل کنین. اینه که میاین با سوزن میرین داخل همین ویال و تا آخر فشار میدین. تا آخر میرین داخل. ببین چجوری من تا آخر رفتم داخل. تا آخر فشار میدی میری داخل. خب بعد میای چیکار میکنی؟ اینو در میاری به این حالت با استفاده از اون تکنیک اصولی که ما گفتیم برای ریکپ کردن. به این حالت ریکپش میکنیم. خب ریکپش میکنیم. بعد میایم آب مقطر رو برمیداریم. با این آب مقطره. خب این آب مقطر برمیداریم به این حالت پیچیه. آب مقطر هم پیچیه. بازش میکنیم و بین دو تا انگشت اشاره و انگشت شستمون میگیریم و اینو بازش میکنیم و به صورت اصولی میریم داخل. خب آب مقطر رو میکشیم و دوباره ریکپش میکنیم. پیچی بازش میکنیم و اینی که ما قبلا با اون تکنیک سوراخش کرده بودیم رو میریم داخل و به این حالت رقیقش میکنید دارو رو. میبینید به این حالت شما راحت میتونید رقیقش کنید و چند بار به این حالت انجام بدی. کل پودری که داخل این هست کامل حل میشه و بعد میکشیم به این حالت میکشیم و دوباره تو همون سرسوزن خودش قرار میدیم. خب و بعد هواگیریش میکنیم و بعد مثلا میتونیم مالو بریزیم داخل سرم یا حالا این پنتازول هست. پنتازول رو مستقیم هم میشه به بیمار زد یا میریزیم داخل سرم یا حالا مستقیم به بیمار تزریق میکنیم. پس نحوه رقیق کردن و کشیدن داروهای که به صورت ویال هستن رو با این تکنیک که ما گفتیم، تکنیکش هم به چه صورت بود؟ شما این کاور رو در میارین با سوزن میرین داخل همون ویال. خب و بعد اینو با تا آخر فشار بدیم. ببین الان این قسمت باید تا آخر بره تو. تا آخر فشار میدیم این داخل. وقتی فشار میدیم داخل این قسمتش گشاد میشه و راحت تر میتونین این دارو رو رقیق کنین. پس نحوه رقیق کردنش هم به شما گفتم و در واقع شما به این حالت چند بار به این حالت میزنین که داخل تمام این پودر حل بشه و بعد چیکار میکنین؟ میکشین دارو رو. میکشین به همین حالت. میکشین و بعد دارا تزریق میکنین داخل سرم یا به خود بیمار. ما تو این ویدیو نحوه کشیدن داروهایی که به ویال هستن رو گفتیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و من در واقع تو این ویدیو خواستم به شما مهارت کشیدن داروهایی که مثل پودری هستن رو شما در واقع به شما آموزش بدم. ممنونم که تا این ویدیو با من بودید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.